چهار مادری که توسط افغانها ساخته شده اند. در این برنامه شما را با مادرهای زیبای آشنا می کنیم که توسط دستان و نازنین افغانها ساخته شده اند. اما در رسانه ها بازتاب و گسترده ای نداشتند. بجز مادر ابر سپورتی افغانستان. برای دانستن جزئیات بیشتر با ما باشید و فراموش نکنید چینل رحمان تیوی را سابسکرایب کنید، زنگ را بزنید و جهت حمایت از ما کافی است ویدیو را لایک کنید. در ادامه با ما باشید. خب مخاطبین عزیز، قسمی که گفتیم در این برنامه سری میزنیم به موتورهای ساخته شده توسط افغانها. پس بیایید و از شماره یک شروع کنیم. شماره یک، موتور آفتابی که توسط یک جوان در ولایت گردیز افغانستان در سال 2015 ساخته شد میپردازیم. وحید الله که سباون تخلص میکند لیسان در رشته برق دارد. او در همان سال در یکی از شرکت های خصوصی برق افغانستان ایفای وظیفه میکرد. او توانست با پشتکار و زحمت اولین موتور آفتابی را در افغانستان بسازد. آقای سباون طرح‌های مختلفی داشت، از جمله طرح ساختن قایق‌های آفتابی. اما متاسفانه به دلیل بی‌توجهی دولت طرح‌های خود را عملی کردن نتوانست. موتور آفتابی با هزینه 250 هزار افغانی ساخته شد که سرعت آن 50 کیلومتر در ساعت می باشد. این موتور می تواند با یک بار چارج 7 ساعت فعالیت کند و در 5 ساعت انرژی خود را از آفتاب تکمیل کند. باید یادآور شد این موتور در زمان حکومت وحدت ملی ساخته شد، اما بنابر موجودیت فساد و تمرکز بالای منافع شخصی به این موتور نهایت ارزشمند توجه جدی صورت نگرفت. در نتیجه در حد یک موتور باقی ماند. شماره دو، موتور مدل سال 1910 میلادی. یعنی این مدل موتورها در سالهای 1910 میلادی در بین عوام مروج بود. این موتور توسط یک جوان به نام جمیل احمد قریشی در ولایت قندهار ساخته شد. موتور دارای 3 سلندر و 5 گیر می باشد و ظرفیت انتقال 5 نفر را در یک زمان دارد. شماره 3، موتور آفتابی که توسط پدر و پسر ساخته شد، محمد علی روزایی و موسا خان، باشندگان ولایت غزنی می باشند. این موتور در سال 2020 ساخته شده است. و شماره 4، موتور ابر سپورتی افغانستان که در سال 2023 توسط محمد رضا احمدی ساخته شد و بعید است که فرد با رسانه ها ارتباط داشته باشد اما با این موتور معرفت نداشته باشد. به هر صورت این موتور حتی جایگاه جهانی خود را پیدا کرد. یکی از دلایلی که این موتور به زودی سر فهرست رسانه ها قرار گرفت شاید حمایت نظام فعلی کشور و نشر پخش آن در شبکه های اجتماعی بوده باشد. به هر صورت دوستان عزیز، به نظر شما چرا موتورهای قبلی که در زمان حکومت کرزی، وحدت ملی و جمهوریت ساخته شد چنین شهرت جهانی پیدا نکرد، اما موتور سپورتی افغانستان شهرت جهانی پیدا کرد؟ به نظر شما دلیل در چیست؟ حمایت دولت یا در طرح موتورها؟ حتما دیدگاه و نظرات خود را در بخش کامنت با ما شریک کنید.